آیا واقعا فشار خونتون بالاست یا فقط در اندازه‌گیری دچار اشتباه شدید؟ اشتباهات بزرگی در اندازه‌گیری فشار خون وجود داره که باعث میشه فشار خون شما به اشتباه بالا نشون داده بشه. خیلی از کسانی که به من مراجعه میکنن به دلیل همین اشتباهات در اندازه‌گیری فشار خون فکر میکنن دچار بیماری فشار خون شدن و به دنبال داروهای ضد فشار خون هستند، در حالی که اصلاً ضرورتی نداره و کاملاً سالم هستند. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم و سعی میکنم آموزش هایی که در کلینیک به بیمارانم آموزش میدم رو به صورت ویدیوهای آموزشی در این کانال با شما هم به اشتراک بذارم. همونطور که گفتم یک سری اشتباهات ساده در اندازه‌گیری فشار خون وجود داره که افراد وقتی میخوان توی خونه فشار خونشون رو بگیرن دچار این اشتباهات میشن. اما بعضی از این اشتباهات رو حتی توی کلینیک ها و مطب ها هم وقتی میخوان فشار افراد رو اندازه بگیرن مرتکبش میشن. این اشتباهات باعث میشه در دستگاه عدد فشار خون بالاتر از اون چیزی که واقعا هست نشون داده بشه. بریم سراغ کارهای اشتباه. یکی از مهمترین اشتباهات در نوع بستن این کاف فشار خونه. کاف منظور از همین قسمت که روی دست قرار میگیره. بعضی ها این کاف رو بسیار شل میبندن و بعضی ها هم بسیار سفت میبندن که باعث میشه عدد اشتباهی نشون داده بشه. برای اینکه شدت تنگی کاف به مقدار کافی باشه، وقتی کاف دور بازوتون بسته میشه باید 2 انگشت بتونه وارد کاف بشه. بیشتر از 2 انگشت یعنی شل بسته شده و کمتر از اون هم یعنی سفت بسته شده. یک نکته مهم دیگه هم اینه که در کاف ها یک جایگاهی وجود داره که روش نوشته آرتری یا رگ و حالا ممکنه هم ننوشته باشه ولی یک علامتی روی همه کاف ها وجود داره اگر اونجا معلوم باشه، که این ناحیه حتما باید در قسمت داخلی بازو قرار بگیره، چون رگی که روی این کاف بهش اشاره شده از این نقطه عبور میکنه. پس حتما این ناحیه باید در ناحیه داخلی بازو قرار بگیره. اشتباه دوم که خیلی انجام میدن به خصوص در کلینیک ها برای اینکه کار راحت‌تر انجام بشه، بستن کاف روی لباسه. کاف به هیچ وجه نباید روی یک لباس بسته بشه و حتما باید در تماس مستقیم با پوست باشه، چون اگر روی یک لباس قرار بگیره 10 تا 20 واحد ممکنه فشار شما رو بالاتر نشون بده. یک سوال خیلی مهم اینه که کاف فشار خون رو روی دست راست ببندیم یا دست چپ؟ جواب درستی برای این سوال وجود نداره و با توجه به فیزیولوژی هر فرد متفاوته. برای اینکه بفهمید برای شما کدوم دست بهتره باید چند بار فشار خون هر دو دست رو با هم بسنجید، یعنی با فاصله کمی هر دوتا رو بسنجید ببینید که کدوم دست شما عدد بالاتری نشون میده. از اون به بعد میتونید همیشه از همون دست استفاده کنید. کار اشتباه شماره 4، نحوه قرارگیری دسته. دقت کنید که در اندازه‌گیری فشار خون بازو حتما باید همراستای قلب قرار بگیره. خیلی اوقات ما میبینیم که وقتی میخوان فشار بگیرن دستشون رو میذارن روی پاشون، ولی این باعث میشه که بازو پایینتر از قلب قرار بگیره. در این شرایط برای اینکه درست فشار خونتون اندازه‌گیری بشه بازو باید یک مقدار بالاتر باشه که همراستای قلبتون باشه، یعنی دستتون باید روی یک سطحی بالاتر باشه تا عدد فشار خون دقیقی رو از دستگاه تحویل بگیرید. علاوه بر جایگاه دست، نحوه نشستنتون هم خیلی مهمه، مخصوصا اگه پاهاتون رو روی هم بندازید این تأثیر زیادی روی عدد فشار خونتون خواهد گذاشت. برای درست نشستن دقت کنید که حتما پاهاتون باید روی هم نباشه، پاتون روی هوا آویزون نباشه و به حالت خنثی و با تکیه به زمین باشه. به علاوه اینکه کمرتون هم به یک جایی تکیه داده شده باشه و ریلکس باشید. صحبت از ریلکس بودن شد، به نکته بعدی میرسیم. اندازه‌گیری فشار خون حتما باید در شرایط استراحت باشه. خیلی از افراد من میبینم که اینها مثلا 1 ربع قبل 10 دقیقه قبل از پله چیزی بالا پایین رفتن یا به سرعت پیاده روی کردن که به مطب برسن تا فشار خونشون رو بگیرن و بعد اگر فشار خون این افراد رو بگیریم مطمئناً 10 20 یا حتی 40 واحد بالاتر از سطح واقعی فشار خونشون نشون داده میشه. حتما اگر میخواید فشار خون خودتون رو بگیرید یا در کلینیکی هستید باید یک مقدار جای استراحت کنید، بنشینید ثابت
و نفس‌های عمیق بکشید تا بدن کاملا ریلکس باشه، چون اندازه‌گیری فشار خون در شرایط استراحت باید اندازه‌گیری بشه و کسی که فشار خون بالا داره در شرایط استراحته که فشار خون بالایی داره و ما بیماری فشار خون رو بهش نسبت میدیم. در شرایطی که بدن فعالیت کرده طبیعیه که فشار خون بالا باشه. تا اینجا 6 مورد از اشتباهات بزرگ در اندازه‌گیری فشار خون رو گفتم. مهمترین نکته رو در آخر ویدیو گذاشتم، پس تا آخر ویدیو همراه باشید. اما اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده با لایک کردن ازش حمایت کنید و میخوام ازتون خواهش کنم نظرات یا سوالاتتون رو حتما توی بخش کامنت بنویسید، من میخونم و جواب میدم. اما مهمتر از اون، اگر اشتباهاتی در بین این گزینه‌ها وجود داشت که شما تا اینجا انجام میدادید و اطلاع نداشتید، حتما توی بخش کامنت بنویسید که من ببینم توی جمعیت کانال یوتیوبم چه اشتباهی بیشتر و رایج‌تر از بقیه بوده. یک اشتباه که باعث میشه فشار خون شما بالا بره و به اشتباه بالاتر از سطح حقیقی ثبت بشه، پر بودن مثانه است. پر بودن مثانه باعث میشه سیستم سمپاتیک فعال بشه و فشار خون رو بالا میبره. پس حتما قبل از گرفتن فشار خون مثانه رو خالی بکنید. یک اشتباه بزرگ دیگه اندازه‌گیری فشار خون در روزیه که کافئین مصرف کردید. کلاً معده پر باعث افزایش فشار خون میشه، اما کافئین و موادی که کافئین دارن مثل قهوه، شکلات و نوشیدنی‌های انرژیزا تأثیر خیلی زیادی روی مقدار فشار خون دارن و حتی میتونن تا 40 واحد فشار خون شما رو بالاتر ببرن. و یک مشکلی که ما با کافئین داریم اینه که این ماده ساعتهای زیادی در سیستم بدن باقی میمونه. وقتی شما قهوه رو میخورید بعد از نیم ساعت کافئین وارد سیستم بدنتون میشه و 6 تا 9 ساعت طول میکشه تا از بدنتون کامل خارج بشه. علاوه بر کافئین، نیکوتین هم فشار خون رو بالا میبره. خیلی از بیماران رو من میبینم که به کلینیکم مراجعه میکنن و از بوی سیگاری که میدن مشخصه همین دم مطب یک سیگار دود کردن. خب گرفتن فشار خون در این شرایط اصلا کار درستی نیست. اگر سیگار مصرف کردید حداقل باید نیم ساعت تا 45 دقیقه صبر کنید، چون نیکوتین نیم ساعت تا 45 دقیقه در خون شما باقی میمونه و در این مدت فشار خون شما بالاتر از حد طبیعی خواهد بود. اشتباه بعدی صحبت کردن در پروسه گرفتن فشاره. مخصوصا توی مطب‌ها و کلینیک‌ها اینو خیلی می‌بینیم که وقتی دارن فشار شما رو میگیرن همزمان دارن یک سری سوالاتی برای گرفتن شرح حال هم میپرسن، اما این صحبت کردن باعث میشه فشار خون دقیقی در دستگاه ثبت نشه. پس در حین گرفتن فشار خون به هیچ وجه صحبت نکنید و سعی کنید در ریلکس ترین و آرام ترین حالتی که میتونید قرار بگیرید. مورد بعدی استفاده از فشارسنج‌های مچیه. فشارسنج‌های مچی رو من توصیه نمی کنم. البته نه که اصلا نشه ازشون استفاده کرد، میشه، اما خیلی دقیق نیستن و معمولاً 10 تا 20 واحد عدد فشار خون رو متغیر و نادرست نشون میدن. و مورد آخر به نظر من مهمترین و شایع‌ترین اشتباهیه که افراد انجام میدن و اون اندازه‌گیری فشار خون در شرایطیه که درد وجود داره. خیلی از افراد رو من میبینم که به کلینیک مراجعه میکنن و میگن که من فشار خونم احتمالاً بالا رفته چون احساس سردرد دارم. دقت کنید، وقتی در بدن دردی وجود داره، این درد از یک درد مچ پا میتونه باشه تا درد شکم، تا درد کمر و تا حتی سردرد. فشار خون در وقتی که درد داریم به صورت طبیعی بالاتر میره. افرادی که فکر میکنن فشار خونشون بالا رفته که سردرد گرفتن، در واقع کاملا برعکسه، چون سردرد گرفتن فشار خونشون بالا رفته و در این شرایط من به هیچ وجه به فرد یک داروی ضد فشار خون، یک زیرزبانی نمیدم که فشارش بیاد پایین، یک داروی مسکن میدم که سردردش رو درمان کنم و با برطرف کردن سردرد فشار خونم به حالت نرمال برمیگرده. پس اگر دردی در بدنتون وجود داره، فشار خونتون رو در اون لحظه نگیرید، چون مطمئنا فشار خونتون بالاتر از حد طبیعی خواهد بود. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کرده باشه. ویدیوهای جالب دیگه هم هست که این گوشه براتون میذارم، میتونید نگاه کنید. مرسی تا آخر همراه بودید. خدا نگهدار.